محمود عبدالرحمانов нафаре ки даҳҳо муҳоҷири тоҷикро ба фурӯши чиптаҳои тақаллубӣ айбдор мекунанд ин иттиҳомро рад намуд. 2 ҳафта қабл беш аз 400 муҳоҷири тоҷик дар шаҳри Санкт-Петербург иддао карданд ки ба доми аҳроми фиреби Абдурахмонов афтиданд ва аз 80 миллион рубли русӣ зиён диданд. Абдурахмонов имрӯз ба дафтари Душанбегии Радиои Озодӣ омад ва дар суҳбат бо Мулло Раҷаб Юсуфӣ гуфт ки ба мисли чанд нафари дигар дар ин қазия миёнрав будааст ва ин аҳромро каси дигар раҳбарӣ мекард. Инҳо ба мисли ман миёнарав ҳастанд. худи ман ҳам миёнарав ҳастам. خب درست است که بلیط های شما از نرخ بازار 4-5 هزار روبل ارزانتر بودن. 4-5 روبل ارزانتر بودن. بله این درست بود ولی مشرف به من با دیگر نرخ مبلغ میداد. من رفته بلیط رو از امون اویاکاسا با دیگر نرخ میگرفتم. یعنی چه خیلی با دیگر نرخ؟ مثلا قیمت یک من نمیدونم عبدالله دوشنبه مثال میگم 20000 روبل باشه و شما چند هزار میداد؟ و به من 22-23 هزار میداد چون که بلیط در اویاکاسا 22-23 هزار است. در آنجا 20 هزار چیپته نبود. اگر 18 هزار باشد 18 هزار میداد چون که در کیسه اش چیپتای شما ارزان بودن. شما خودتون تصدیق کردید ولی چیپتای ما ارزان تر تصدیق کردم برای آنکه این مشرف پولهای مهاجران رو پیشکی میگرفت. مثال حاضر ماه اکتبر است уже ماه دکبر уже وای روی خط داشت پولها رو پیشکی میگرفت همین پول رو ابراد میداد به قوله. شما با فروش چیپته همراه با این مشرف و اکرم خیرلو از کدام ماه شروع کرده بوده؟ این تخمینا از ماه‌های آخرهای ماه ایون سال 2019 سر شد. آخرهای ایول سال 2019 بود این کار. اولهای ماه آگوست بود. تا ماه دکبر این کار رفت تا 9 دکبر من نمیدونم چی بود. سنه روز 9 دکبر ساعت 8:30 بود. مشرف و من زنگ زد مرا تهدید نمود که به من 2 میلیون روبل روسی میاری وگرنه کله‌ات رو میگیرم اگر مبلغ رو نیاری و من مجبور شدم از شهر سنت پترزبورگ برآمده فرار کنم. شما زیردستی اکرم زیردستی مشرف هستید. همراهش چند چیپتان فروخته. چرا 2 میلیون؟ این 2 میلیون چی مبلغ؟ چون که 2 میلیون چی مبلغ است. اکرم مشرف خانه استقامتی داشت که از وی خانه استقامتی 2 میلیون مبلغ وی قرضدار بود و اگر این پول را نمیداد خانه‌اش را از دستش میگرفت. درست نه برای چی از شما طلب کرد؟ این از من طلب کرد که تو را مردم را فریب کن، تو را مردم را گوی که بیتون چیپته گیرتون از من. اکت شده است. من گفتم من این کار را نمیکنم. و وقتی که من رو فشار آورد وقتی که من رو تهدید کرد من مجبور شدم فرار کردم. وقتی که من فرار کردم رفتم به شهر ترکیه چی کاری که بود همه کار رو این گرفت در گردن من زد. شما میگید که همراه نشدید و شما دعوت کرد که مردم فریب کنید ولی شما 4 ماه از آگوست سپتامبر اکتبر نوامبر با چیپته فروختید. با او چیپته فروختم که من نمیدونستم که وای به این راه آخر اومده کاری این فریب میکند مردم. یعنی همه چیپته هایی که این همه چیپته را فروختگی است. رفته من از کس خریدگی هستم این را تصدیق میکند با من اومدم من با مقامات های قدرتی میروم عریضه مینویسم بگذار تفتیشات روید. از این 7 نفر میانروی که میگن که فریب خوردن یگان نفرشون اسم اون مشرفی که گفتید نمیدونن همه میگن از شما چیپته گرفته. یگان کس از من چیپته نگرفته است توسط من تنها عبدالله اهل‌دین است بهرام خورشید است که من هم به مثل آنها میانرو هستم از مشرف چیپته گرفتم پول را در مشرف دادم. شما قبلا برای قلابی سود شده بوده؟ بله من سود شدگی بودم آنگاه من 20 ساله بودم. در دوشنبه و من در دوشنبه من آنگاه 20 ساله بودم با نام شخص علیک این رو تفتیشات معین کردگی بود. من کار کردم و با فریب وی غلطیدم. برای همین خاطر دوباره دیگر نخواستم که همین کار شود و وقتی مرا تهدید کرد من گریختم رفتم خودم آمدم رفته به مقامات ها مراجعت کردم که این کارت من را سفید کنن این کارت بینن تفتیشات معین شود که چی است در اینجا کار و این شخصیت ها معین شود که اینا کی است. 12 سال. 12 سال. بله. خب حالا مثلا اگر این مهاجران نزدیکاشون بیان از شما طلب کنن که مبلغ از من طلب میکنن من یگان سومی ندارم و من در نامم یگان چیزی ندارم که به آنها. در همین حال افرادی نامبرده از سوی محمود عبدالرحمانов یعنی مشرف اهل‌دین عبدالله و خورشید بهرامов در صحبت با رادیو آزادی قاطعانه عیبنامه را در نسبتشان رد کردند.